چکیده قطر از سقف نگات، تو انعکاس زندان تو کشات، باد زد تو پنجره ها یه جمع بزرگ انسان تو کشات، حرکت کرد و خیزش خشم یه تظاهرات امکان تو کشات، ارتش سرما عشق تو کش مرد کردستان تو کشات، تا طلوع صبح بعد اعتراف تابی که خون خورشید و ریختن غروب قبر، از زمین زد شد نهار یخ ولی تو خاکو میخواستی واسه کشت آسادی، واسه فریاد برهنه مادر تو روی درای فولادی، مین خشم منکر کیچه کی توی سر یه جمع تو انفرادی، ما فریاد زدیم خفگی مرز آزادی، زندگی تنگی زن رو زمستون و تنه بی درخت بود، ننوشتیم خفگی بز رو تو کف آسفالتی که داده با سنگ، آغوش آوازه با جنگ با بوسه عشق، تولد جنین آزادی تو قنداق و تفنگ، بازاره با جنگ سر گوشتای تیکه تو سفره برا، زندگی ام با کش سود از جنازه ساختن قفل طلا، میفروشن به قیمت باش به قدرت و امنیت نید به پدر از پس نبود حماقت فقط احمد گونه که رو کلش هیبت تاج به جا کشانه دربار استبداد مرزها از موج خروشانه طغیان سرما، ما را زخم جنازه هامون تشخیص بدید فردا واسه تغییر از مبنا ضد تبعیض و بی‌پروا، خون سرود خون وسط جبر و جنون زور، سپاه ماره روشونه یه زحاک زمان میکنه ترس و شک از دلش دور، وسط یه مش گیج کر و کور محدود به دقدقه نون، زبان میشه کرد دشمن از دوست ظلمت از دور، زده به زخمش نمک تلویزیون از چهار تا پس سهمش فقط زمستونه، حس شده تنش از صحنه شهر واسه وجود میزنه پشت سر چوب میریزه تو میزنه بیرون از سرشی بند بار گریزون، میسازه بدنش بلا کار میسازه اموهاش کریبون نون کابوس عرف پایان سلطه خود به تو نماز جمعه، دختر آبی شعله ظلم روشن شده فضا از سوختن جرمش، اونه یه تنه با قلب بزرگ